Hello, welcome to our first video on the 100 citizenship questions to become a United States citizen. This set of videos is specifically made to help speakers of the Dari language from Afghanistan so that they can understand the questions and know and remember the answers. سلام علیکم دوستای عزیز، خوش آمدین به اولین ویدیوی ما. این ویدیوی ما به خاطر خانم هایی است که میخواین یا خانم های یا آقایان میخواین به خاطر سیتیزنشپ سوالات که 100 سوال است به بسیار مثلا راحتی میتونن در خانه گوش کنن. آقایان میتونن که در کورس ها و چیزا برن، اما خانم ها که طفل دارن میتونن در خانه گوش کنن. ما همراه همکارم میخواییم به شما این ویدیو را قسم بسازیم که به شما راحت بتونین 100 سوال حفظ کنین و معنای سوال بفهمین. بعضی از هموطنان ما هستن، خانم هایی هستن که خواندن و نوشتن به حساب انگلیسی را میفهمن اما مینینگ یا معنای سوال نمیفهمن. شما وقتی که مینینگ یا معنای سوال فهمیدین میتونین که به بسیار راحتی سوالا را حفظ کنین. خدا کنه که براتون خوشایند باشه، خسته کن تمام نشه و خدا کنه که یک چیز را بیاموزین. Our first video is on the geography of the United States, and it covers 8 of the questions. و امروز اولین ویدیوی ما که از درباره جغرافی امریکا است که میتونین درباره جغرافی امریکا بفهمین و در سوالات سیتیزنشپ از جغرافی امریکا چندین سوال است. بسیار براحتی میفهمین که در جغرافی امریکا یعنی چه قسم هستن. Question 1 is, what ocean is on the west coast of the United States? West is the direction where the sun sets. So if you look at the map, there on the left side of the United States, there's a big, big ocean. What ocean is it? و اولین سوال ما که است، اقیانوسی که در سواحل غربی امریکا است چی نام دارد؟ اقیانوسی که در سواحل غربی امریکا است چی نام دارد؟ The answer is the Pacific, or the Pacific Ocean. See how I've circled it in red for you? و جواب شما است اقیانوس آرام. اقیانوس آرام. Question 2 asks, what ocean is on the east coast of the United States? That east is the direction the sun rises from. So you'll see we're looking for the ocean on the right side of the United States when we look at a map. و سوال دومی ما است اقیانوسی که در سواحل شرقی امریکا است چی نام دارد؟ اقیانوسی که در سواحل شرقی امریکا است چی نام دارد؟ The answer is the Atlantic, or the Atlantic Ocean. و جوابش است اقیانوس اتلانتیک. اقیانوس اتلانتیک که در سواحل شرقی امریکا موقعیت دارد. Question 3 asks, name one of the 2 longest rivers in the United States. You only need to say one of these 2 rivers. و سوال سومی ما است یکی از 2 طولانی ترین رودهای امریکا را نام ببرید. یکی از 2 طولانی ترین رودهای امریکا را نام ببرید. 2 رود داره یا 2 ریور داره که یکش شما میتونین که انتخاب کنید. The acceptable answers are the Missouri River,
and the Mississippi River. I've outlined them here in red. They both flow through the middle of the country. و جوابش از رود یا ریور میزوری و رود یا ریور میسیسیپی. شما میتونین یکش انتخاب کنین، یاد بگیرین و هر کدامش که بر شما آسان است. Question 4 is name one U.S. territory. The U.S. has 50 states. Territory is land that belongs to the U.S. but is not a state. You only have to name one territory. و سوال چهارم ما است از مناطقی که در قلمرو امریکا قرار دارد یکی آن را نام ببرید. مناطقی که در قلمرو امریکا قرار دارد یک آن را نام ببرید. Acceptable answers are Puerto Rico and the U.S. Virgin Islands, which are down near Florida, and American Samoa, which is in the South Pacific, and the Northern Mariana Islands and Guam, which are near the Philippines. و جوابش است پورتوریکو، گوام، هر کدامش که به شما آسان می باشد تلفظش میتونین که جواب پورتوریکو را حفظ کنین یا میتونین که جواب گوام حفظ کنین. هر کدام از یا که برتان آسان می باشه اونمو جوابش حفظ کنین. Question 5 is name one state that borders Canada. Canada is the large country north of most of the United States. و سوال پنجم ما است یکی از ایالات‌های امریکایی که در هم مرز است با کشور کانادا را نام ببرید. یکی از ایالات‌های امریکایی که با کشور کانادا هم مرز هستند یکی آن را نام ببرید. There are many states that border Canada. Moving from right to left, we have Maine, New Hampshire, Vermont, New York, Pennsylvania, Ohio, Michigan, Minnesota, North Dakota, Montana, Idaho, Washington, and Alaska. و جواب این سوال از بسیار زیاد از بردرها یا مرزهایی هستند که در کشور کانادا هم مرز هستند. شما میتونین که صرف یکیش حفظ کنین یا نام ببرین. هر کدامش که بر شما آسان است، مثلا نیویورک، واشنگتن، الاسکا، هر کدامش که بر شما آسان تر است اونم رو میتونین که شما حفظ کنین. Question 6 is name one state that borders Mexico. Mexico is the country to the south of most of the United States. سوال ششم ما است که یکی از ایالات‌های امریکا که مرز کشور مکزیکو است نام ببرید. یکی از ایالات‌های امریکا که هم مرز با کشور مکزیکو است نام ببرید. There are 4 possible answers to question 6. They are, going from left to right, California, Arizona, New Mexico, and Texas. و جواب سوال ششم ما است 4 بردر که در مرز ایالات امریکا و کشور مکزیکو است عبارت از کالیفرنیا، آریزونا، نیو مکزیکو و تگزاس. شما میتونید یک تا زیر حفظ کنید که کالیفرنیا کشور ایالات یا مرز بسیار مشهور است، میتونید که امیر حفظ کنید کالیفرنیا. Question 7 is, what is the capital of the United States? و سوال هفتم ما است مرکز ایالات امریکا در کجا واقع است یا مرکز ایالات متحده امریکا چی نام دارد؟ The answer is Washington,
D.C. Washington, D.C. is a city. It is not a state, and it is where all of the federal government has its central offices. و جواب سوال هفتم ما است مرکز ایالات متحده امریکا واشنگتن دی سی است که اگر شما در سوالا یا جوابا واشنگتن بگوین جواب شما درست نیست باید واشنگتن دی سی بگوین. Our last question for this video is, where is the Statue of Liberty? And here's a picture of the Statue of Liberty. و سوال هشتم ما است مجسمه آزادی در کجا واقع شده یا در کجا موقعیت داره؟ There are different answers possible. The easiest one is New York or New York Harbor. You can also say Liberty Island, New Jersey, near New York City, and on the Hudson River. و جواب سوال هشتم ما است مجسمه آزادی در نیویورک یا جزیره آزادی در نیویورک یا میتونین که به بسیار راحتی یک جواب از این را حفظ کنین که نیویورک آسان ترینش است. And that is 8 questions. If you know all this material, then you know how to answer 8 of the 100 questions. Our next video will be on the beginning of the United States of America. و این بود امروز سوالات ما که از 8 سوال بود. خدا کنه که به شما کمک شده باشه و خدا کنه که یک چیز یاد گرفته باشین و براتون خسته کن تمام نشه. بعد در ویدیو دیگه ما میتونیم ما 8 سوال دیگه را به شما هم قسم به ترتیب اپلود کرده بریم. با امید از این که براتون ویدیو خسته کن نباشه و براتون خوش گذشته باشه و یک چیز را یاد گرفته باشین. خداحافظ، وقت خوش.